که یه چند تا سنسور مربوط به آب رو در واقع برنامه ریزی کنیم به شکل وای فای، اینکه ما بتونیم شیر اصلی آب خونه رو ببندیم در موقعی که بخوایم به طور اتوماتیک باشه. یه همچین وسیله‌ای رو در واقع داریم که حالا موقعی هستش که من میتونم توی اپ اینو تعریفش بکنم. خب به این ترتیب الان اینم ست شد که مشخصاتش میبینید. قیمتش هم فکر کنم $24-25 از ایبی یا آمازون میتونید تهیه بکنید. خب ما هر 6 تا سنسور رو تعریف کردیم. الان سویچمون هم آماده است. مثلا فرض کن سنسور شماره 4 رو من یه لیوان آبم بالا آوردم اینجا و این یکم خیس کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. میگارم توی آب. الان این خیس شد، دیدید که این لامپش روشن شد و حالا باید منطقاً فرمان بده. ببینید الان سنس کرد آبو. خب علتی که کار نکرد این بود که الان شیر اصلا بسته هست و ما باید شیر رو بریم باز بکنیم. الان من شیر رو باز کنم اول، وگرنه درست فرمان داده بود اپ. یعنی الان آب بازه. حالا من این سنسور شماره 4 رو مثلا فرض کنید این رو الان میگانم اینجا یه لحظه خیس شد. ببینید باید فرمان بده. ببینید فرمان داد و داره شیر میبنده. الان اگه سنسورهای دیگر رو فعال بکنم هم اتفاقی نمیفته برای اینکه شیر بسته است و در نتیجه من باید مشکل رو برطرف کنم. در واقع در حالتی که شیر باز باشه فرض کنید حالا سنسور شماره 5 رو میخوام امتحان کنم. بگانم اینجا، ببینید فرمان داد و شیر بسته شد. حالا من برای که این مسئله حیاتیه تک تک اینا رو امتحان میکنم که مطمئن بشم در تعریفشون خطایی انجام نشده باشه. شما هم همینطور. این چیزی نیستش که بدون تست شما اعتماد کنید به سیستم. تمام سنسورها هم درست کار میکنه، هم تعریف و ستاپش هم درسته و اگر به وضعیت خود اپ نگاه بکنید در ادامه من مسیجی که روی اپ هم میاد بهتون نشون میدم. مسیجی که اومده یه همچین پیغامی روی گوشی اومده و میگه W4 کیچن کابینت چی شده فلوتینگ استراتژیش روشن. الان اینو کلیک بکنم وارد میشه و توی قسمت رکورد ها نشون میده استراتژی این چی بوده و در چه تاریخ و چه ساعتی چه اتفاقی افتاده و به وضعیت نرمال برگشته. حالا من اینو میبندم، برمیگردم توی این اپ، مثلا شماره 2 رو انتخاب میکنم و این سنسور رو داره خیسش میکنم ببینم چی میشه. الان سنسور شماره 2 رو گذاشتمش توی آب. ببینید خیس شد و یه همچین اتفاقی روی چیز میفته و اگر شیر باز بود که الان بسته بود، البته اگه باز بود شیر رو میبست. یکی دیگر هم امتحان میکنم. بله باز می اونجا توی رکوردش اگر نگاه بکنید ببینیم که تو چه ساعتی. الان این بار دومه که این فلوتینگ انجام شده
و توی این تاریخ. حالا این رو میبندم، یک مثال دیگه و برمیگردم مثلا شماره فرض کنید 5 رو میخوام امتحان کنم. شیرباز 5 رو زدم، هم پیغام اومد هم داره شیر میبنده. این کل اتفاقی که داره میفته و عرض کردم که تو سوابقش هم میتونید شما مراجعه بکنید و ببینید که چه اتفاقی افتاده. بله، به این ترتیب هم روی اینها میتونید روی پیغام هایی که بالا میاد نگاه بکنید. اینجا میگه که مثلا شماره 5 و شماره 2 این لیکیجش انجام شده که اگه کلیک بکنید وارد اپ میشید و میتونید وضعیتش رو توی اپ نگاه بکنید و اینجا هم وضعیت خود در واقع والو داره نشون میده. میگه که این والو بسته است که حالا من میتونم بازش کنم، یا اینی که برای باز کردنش حتما باید ایراد رو برطرف بکنیم بعد باز بکنیم. خب تو مرحله بعدی، مرحله نصب اینها رو داخل کابینت ها و کف زمین و اینها قرار میدم که دیگه کار تمومه دیگه. بله، پروژه تموم میشه. خب من این سنسور شماره 6 رو که مربوط بود به در واقع دستشویی مهمان رو آوردم و الان جاهایی که ممکنه آب به من نشتی بکنه، یکی این اتصالاته که اینجا ممکنه یه وقتی اتفاق بیفته که خب احتمالش خیلی کمتر هست، و یا اینی که این اتصالاتی که مثلا به چیز زدم اینجا ممکنه اتفاقی بیفته و عرض کنم که حالا به هر دلیلی آب بیاد. خب اینجا هم مثل ایران نیستش که کفش در واقع چیز داشته باشه، قیرگونی و اینها داشته باشه، چوبه و قیرگونی هم نداره و آب بره میره پایین. بهترین کاری که من میتونم بکنم به جای اینکه اینو ببرم داخل کابینت بگارم که فقط اینجا خیس بشه ببینم یا بیرون، من ترجیح همینه که این رو بتونم این پشت در واقع دستشویی به اینجا نصب کنم که و سنسور رو بگارم کفش رو زمین که اگر به هر دلیلی از هر دو طرف آب بیاد، به هر حال آب میاد، چه تو کابینت بیاد بیرون میری رو زمین و خیس میشه، چه اینجا باشه و اونم خیس میشه. خب اجازه بدید من اینو یه جا اینجا فیکسش کنم ببینیم چطوره. خب این چسبای دو طرفه میارم، یکیشو میکنم اینجا و میکنم به دیوار. این تلقشو میکنیم یه طرف، بعد طرف دوم به دیوار. این ور رو چسبوندم، حالا این ورش هم میکنم به دیوار به طوری که لبه این سنسور در واقع روی زمین قرار بگیره که به هر طریقی آب اومد خودش نشون بده. حالا اگه بخواد میتونیم با یه میخم اینجا در واقع بگنیم به چوب که تکون نخوره، ولی حالا تکونم بخوره از دید من خیلی مسئله نیست. خب منو به این ترتیب گذاشتم این پشت، اصلا هم دیگه منظرش معلوم نیست و خوبیش اینه که الان هم بخوام باتریشو در بیارم به راحتی در دسترس من هستش و این در واقع سنسورم که میبینید روی زمین قرار گرفته و به منفی که آب بیاد دیگه اینجا مشخصه دیگه اون سنس خواهد کرد. اگه بخوام میتونم این رو عرض کردم با یه میخ به زمین فیکسش کنم به این ترتیب که میبینید. حالا این دیگه رو زمینه، جنس اینم که چوبه دیگه میتونم یه میخم اینجا بهش بگنم، ولی من نیازی نمیبینم برای اینکه سرویس و نگهداریش هم خیلی راحت تره و دیگه همین. این هم که چسبیده به دیوار و کاری هم با کسی نداره، هر سالی هم ممکنه یه بار لازم باشه باتریش هم عوض بشه. خب اگر از توی کابینت هم آب بیاد بلافاصله اینجا رو آب خواهد گرفت به هر ترتیبی. بله، این باعث میشه که شیرخونه بسته بشه. به همین ترتیب بقیه رو هم میتونید عمل بکنید و